الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین، اما بعد. برادری پرسیدن شخصی به نام الله زیاد قسم میخورد تا به سخنانش باور کنند، چه حکم دارد؟ برادری محترم، انسان در قسم خود زیاد محتاط بوده باشه. الله تعالی میفرماید واحفظوا ایمانکم، قسمای خود نگه بدارید، یعنی در هر چیزی بیهوده انسان قسم یاد نکنه. اگر چنین قسمی یاد کرد باز هم مؤاخذه نمیشه. الله تعالی میفرماید لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم. الله تعالی شما را به قسمای لغو گرفت نمی کند، مؤاخذه نمی کند. قسم لغو، مثلا شخصی در هر کاری قسم یاد میکنه، والله رفتم جای فلانی، والله آمدم از جای فلانی، و شخصی دعوت میکنه بیا نان نوشی جان کو، چای نوشی جان کو، نه والله، نه والله. در هر کاری یک قسم یاد میکنه. این گفته میشه قسم لغو، که در قلبش اراده قسم نداره، متو در زبانش عادت کرده. به این انسان مؤاخذه نمیشه، لکن انسان کوشش کنه که چنین قسم از زبانش دور کنه تا اینکه سبب به دروغ گفتنش، سبب به کارهای زشت دیگری نشوه. وقتی که انسان به قسم دروغ در او قسم یاد کنه، دیگر دروغ خودش دروغ است، گناه کبیره است، و با او قسم هم تأکید کنه باز کبیرش بالاتر میره. یعنی قسم زیاد انسان به دروغ گفتن و فریب دادن و چیزهای دیگری میکشونه، به خاطر انسان خودداری کنه. بارک الله فیکم. شخصی پرسیدن کدام عمل حیا را زیاد میکند؟ برادر محترم، حیا یکی از شاخه های ایمان است و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن الحیاء لا یأتی الا بخیر. حدیث صحیح بخاری می آید حیا بجز خیر چیزی دیگری را به وجود نمی آورد. یعنی کسی که صاحبی حیاست او همیشه صاحب خیر است، در او خیر دیده میشه. البته انسان از خدا هرچی بیشتر بترسد همان قدر بیشتر حیا دارد. ترس خدا در امتثال به اوامر الله تعالی است و همچنان در اجتناب خودداری از نواهی، چیزهایی را که الله منع کرده. اگر ما به دین الله چنگ بزنیم و آنچه را که الله منع کرده انجام ندهیم، بیشترین و خوبترین انسانی با حیا می باشیم. بارک الله فیکم. برادری پرسیدن زن در حال حیض شهوتی شوهرش را مالش کرده یا اینکه مالیده پس کند، آیا جایز است یا خیر؟ برادری محترم، در حالت حیض مرد نمیتواند به زن خود نزدیک شود، یعنی جماع کند. دیگر هر کاری کرده میتواند. همچنان زن هم همراه شوهر خود هر نوع شوخی کرده میتوانند. با هم کش میگیرند، بغل میگیرند، بوسه میگیرند و در هر جای دیگرش اگر یعنی حاجت داشته باشه شهوت خود میتونه پس کنه، و همچنان زن میتونه چیزی شوخی که همراه شوهر خود میکنه اجازه داره. همه چیز برشان اجازه است و جز نزدیک شدن، یعنی جما کردن. برادری پرسیدن سنت الله چی معنا دارد؟ سنت الله یعنی حکمی الله، فیصله الله، قانون الله. کسی اگر به این نام است بهتر است نامش تغییر بدهد. نام بهتری عبدالله، عبدالرحمن یا عبدالرزاق، عبدالقدیر، عبدالقادر، به نام های الله تعالی خدا نسبتی بندگی کند، و یا هم به نام انبیا نامگذاری کنه، ابراهیم، محمد، موسی، عیسی و غیر انبیای دیگری. برادری سوال کردن در وقتی عطسه زدن آیا دست خود را در دهن گذاشتن جایز است یا خیر؟ بله برادر محترم، رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کردن و همچنان خودشان انجام دادن که وقتی که بر انسان عطسه میاد
دهن خود یا به دستش بند کند یا اینکه چادری یا دستمالی یا چیزی داشته باشه در دهن خود بگذارد و همچنان آواز خود کوشش کند که پست کند و زیاد عطسش بلند نبوده باشه. برادری پرسیدن بعد از نماز سوره ای را میخوانم و دعا میکنم، جایز است یا خیر؟ دعا کردن یا اینکه قرآن خواندن در هر وقتی بوده باشه اشکال نداره، جایز نه، بلکه اجر و ثواب زیادی داره. البته تخصیصی وقت نباید بکنیم، یعنی حتمی باید بعد از نماز یک سوره ای را بخوانم، حتمی باید دعا بکنم، چیز تخصیص نکنیم. باقی هر وقتی انسان وقت داره، وقت برش میسر است، دعا کنه، قرآن بخونه و اجر و ثواب زیادی برش دارد. برادری پرسیدن بعد از پیشاب آب منی اگر بیرون شود آیا به آن غسل واجب می شود یا خیر؟ و همچنان لباس را عوض کنیم یا خیر؟ برادری محترم، غسل در چند صورت برای انسان واجب می شود. یکی احتلام شود، یعنی در خواب شیطان فریبش بدهد و آب منیش به شوق و به لذت بیرون شود. یکی. دوم جماع کند، با همسرش نزدیک شود. وقتی که دخول صورت گرفت بالایش غسل واجب میشه. و همچنان وقتی که منی خدا به دستش با شوق و لذت بیرون کرد، در این صورت هم غسل واجب می شود. بعد از غسل کردن اگر قطراتی یا بقایای از آب منی از وجود انسان که بیرون میشه، در این صورت غسل بالای انسان لازم نیست و وجود خدا پاک میکنه، دوباره وضو میگیرد و جایی که اصابت کرده در کاله او را میشوید و اگر معلوم نبوده باشه آب پاش میده و به همون اکتفا میکند و دیگر غسل بالایش واجب نمیگرده.